سلام دوستان عزیز، به کانال من خوش اومدید. در این ویدیو سعی داشتم با هر چی که در خانه دارم این کیک رو درست کنم. قالب من 25 در 35 سانت هستش که من در این قالب مستطیل میخوام یادتون بدم چطور قلب ها رو طراحی کنید تا بتونید چند لایه داشته باشید. اول 1 سانت از عرض و 1 سانت از طول کم میکنم، سپس عرض رو تقسیم بر 3 میکنم و این خط رو میکشم و شروع میکنم طولم تقسیم بر 2 میکنم تا قسمت هایی که میخوام به دست بیارم. الان این قسمت میانه رو اگه ببینید تقسیم بر 4 میکنم که برای من در میاد 2 سانت. این 2 سانت رو میام بالا که محدوده نوک قلبمون رو تشکیل بده. روی کاغذ تا شده قلب رو طراحی میکنم. همونطور که میبینید روی تلق طراحی کردم چون هم بهداشتی تره و هم راحت تره تا بتونیم بعدا روی کیک اجراش کنیم. این قسمت چهارم همونطور که میبینید نصفش رو در سمت چپ و نصفش در سمت راست طراحی کردم که این 1، این 2 و این 3 و اینم 4 الف و 4 ب هستش. کیک پس از پختن خودشو کمی جمع میکنه. کف قالب و کاغذ روغنی میندازم. سپس مقداری هم واسه دسته قرار میدم تا زمانی که میخوام کیک رو از قالب جدا کنم راحت بتونم انجامش بدم. با استفاده از یک خطکش به راحتی رو برش میکنیم و این گوشه ها رو قسمت 90 درجه برش میدم تا چروک نیفته، همونطور که در تصویر میبینید. برای قالبم به 4 تا تخم مرغ که همدمای محیط باشه نیاز دارم. وزن هر کدومشون معادل 50 تا 55 گرم هستش. برای گرفتن بوی ذوب تخم مرغ همونطور که در ویدیوهای پیشینم اشاره کردم بهتره که ما نطفه های چسبیده به زرده رو جدا کنیم و دور بیاندازیم. راههای دیگه هم برای گرفتن بوی ذوب هست، از جمله ریختن یک قاشق گلاب و یک قاشق کوچولو آب لیمو که کمک میکنه هیچ بوی ذوب تخم مرغ در کیک به مشام نرسه. باقی تخم مرغ رو میزنم. نصف قاشق چای خوری وانیل شکری اضافه میکنم. شما میتونید از اسانس وانیل هم استفاده کنید. و من حدوداً 120 گرم شکر دانه ریز اضافه کردم. هر چقدر دانه ریزتر باشه توی کیک هامون بهتره و سطح کیک چسبندگیش کمتر خواهد بود. گنجشکای منم منهدم شدن و اوپس اینم حالا درستش می‌کنیم. و کرونومتر رو روشن میکنم و 5 دقیقه مواد رو با هم مخلوط میکنم. برای عملکرد بهتر دستگاه‌های همزن خانگی بهتره که بعد از 5 دقیقه ما 5 دقیقه هم استراحت بدیم و در این فاصله میتونیم مواد دیگرمون رو آماده کنیم. من به 120 گرم آرد سفید یا آرد قنادی نیاز دارم که 2 قاشق مرباخوری سرپر پودر نسکافه یا قهوه اضافه میکنم که شما میتونید اینو دل بخواهید اضافه بکنید یا نکنید و 1 قاشق مرباخوری بیکینگ پودر اضافه میکنم و مواد رو با هم دیگه هم میزنم تو این فاصله که دستگاه داره استراحت میکنه و یه گوشه میذارم. سپس من در این فاصله فرمو باید از قبل گرم کنم روی درجه 160 و المنت پایین روشنش میکنم تا گرم بشه. 4 قاشق غذاخوری آب جوش اضافه میکنیم و سریع دستگاه رو روشن میکنیم و 5 دقیقه دیگه این مواد رو با هم مخلوط میکنیم. خوبی دستگاه‌های همزن پایه‌دار اینه که تو این فاصله که داره هم میخوره میتونید کارهای دیگه‌تون هم انجام بدید. تو مرحله دوم هم خوردن من میام از رنگ خوراکی ژله‌ای واسه رنگ دهی استفاده میکنم. من رنگ قرمز میخوام که هم میذارم تا ببینم به چه درجه‌ای میرسه. معمولا نیاز نیست که رنگ قرمز رو خیلی بیش از اندازه اضافه کنین چون به خاطر روشن بودن مواد رنگ قرمز بعد از پختن خودشون نشون میده. ما باید آرد رو به آرامی با الک اضافه کنیم و حتما از این ویسکای دستی استفاده کنید تا هوادهی خوبی توی طول کیکمون داشته باشه و تمام مواد رو با استفاده از الک ما اضافه میکنیم و فقط دقت کنید که در یک جهت هم بزنید. هر یه دو دور که هم زدید هی مواد رو الک کنید و نباید بیش از اندازه ما هم بزنید چون ممکنه پف این کیکمون بخوابه. همونطور که می‌بینید با استفاده از ویسک دستی من این کارو کردم. برای اطمینان با استفاده از یک لیسک شروع می‌کنم مواد رو از جداره‌ها و از کف ظرف میارم بالا تا مطمئن بشم که جایی هم نخورده باقی نمونه. کمی از مواد و پشت کاغذ روغنیمون میزنیم که این قشنگ خوشگل به قالب بچسبه و شروع میکنیم مواد رو توی قالبمون پخش میکنیم و با استفاده از این لیسک سعی میکنیم تمام مواد رو از چپ به راست و بالا به پایین به یک اندازه و قطر در طول قالب پهن کنیم.
برای اطمینان بیشتر از این کاردک هم استفاده میکنم و کمی هم فشار میدم. باید مطمئن باشیم که مواد در طول قالب به یک قطر پخش شده باشه که بعد از اینکه قلب ها رو برش میزنیم سمت چپ و راست یکسان باشه. قالب رو به سطح میز میکوبیم تا حباب های تشکیل شده خارج بشن. سپس به فر انتقال میدیم با المنت پایین و 160 درجه میذاریم تا بپزه. در فرهای گازی 20 درجه این دما بیشتر خواهد بود. با استفاده از یک سیخ چوبی چک میکنم تا ببینم کاملا پخته و چیزی به اون نمیچسبه و مطمئن میشیم که کیک ما پخته. نذارید بیش از اندازه بپزه که حالت قهوه‌ای سوخته پیدا نکنه. بعد از اینکه کیک یه خورده تو جاش خنک شد درش میاریم و انتقالش میدیم. حالا اون طراحی که کردیم رو همونطور که میبینید روی تلقی که قابل شستشو و بهداشتی هست میذاریم و با استفاده از یک چاقو شروع میکنیم به بریش زدن. اگر از محتوای ویدئوی آموزشی من خوشتون اومد لطفاً کلید لایک رو فشار بدید و اونو با دوستانتون به اشتراک بگذارید. این کار شما کمک میکنه تا با روحیه بیشتر و انگیزه بالاتری من به کارم ادامه بدم. قلب دوممونم برش خورد. طبق طراحی که انجام دادیم قلب سومم در اینجا در میارم و قلب چهارمم محض احتیاط نصفشو از سمت راست و نصفشو از سمت چپ. حالا واسه اون قلبای ژله‌ای کمی قالبمون رو روغن میزنم و به پودر ژله انار نیاز دارم که رنگ قشنگتری داره نسبت به توت فرنگی و من نصف بسته رو استفاده میکنم، یعنی حدوداً 50 گرم و روی ترازو میذارم و ظرف رو که صفر کردم مواد رو بهش اضافه میکنم تا 50 گرم حاصل بشه. سپس آب جوش حدوداً 50 تا 55 میل اضافه میکنم، یعنی نصف مقداری که همیشه واسه یک ژله میریزیم، چون میخوایم قلب‌های سفتری در نهایت داشته باشیم. آنقدر هم میزنیم و این مواد کاملا شفاف بشه و ژله ها در هم حل بشه. اصلا نیازی به آب سرد دیگه نیست، با همین آب جوش کافیه. و شروع میکنیم قالب رو آهسته پر کردن. قالب رو به یخچال انتقال میدم. از 400 گرم خامه استفاده کردم. 10 دقیقه قبل از اینکه بزنم از فریزر خارجش کردم، تیکه تیکش کردم و شبیه یه بستنی آب شده. همونطور که می‌بینید دارم فرمش میدم. حدوداً 8 تا 9 دقیقه زمان نیاز داریم تا زمانی که خامه براقه یعنی فرم نگرفته. باید خامه مات بشه و سبک بشه، کم کم به اطراف پراکنده بشه. بعد از اینکه 4 دقیقه و خورده‌ای زدم میام به ازای 800 گرم خامه یک قاشق غذاخوری سرپر پنیر خامه‌ای اضافه میکنم. مطمئن باشید که مزه‌اش خیلی خوب خواهد بود و از کناره‌ها و جداره‌های ظرفمون شروع میکنیم خامه‌هایی که ممکنه کمتر هم خورده باشه رو به سمت وسط میاریم. دوباره همونطور که می‌بینید کرنمتون زدم و شروع میکنم به زدن پنیر و خامه با هم دیگه که میکس جالبی خواهد بود. و همونطور که می‌بینید باز هم میارم به سمت وسط و دوباره یک کم دیگه میزنم تا مطمئن باشم پنیر و خامه یکسان در هم دیگه ادغام شده. خامه بسیار سبک شده و فرمی که میخوام رو گرفته. حالا با استفاده از یک قیف پلاستیکی یه بار مصرف که از یک ظرف استفاده میکنم و قیف رو در اون قرار میدم تا بتونم خامه ها رو به این قیف انتقال بدم و تقریبا نصف موادمون رو به قیف انتقال میدم، چرا که دسته ما کمی حرارت از خودش داره، پس بهتره کل مواد رو یه جا توی قیف نریزیم. نصفش رو میریزیم و باز نصف دیگرش رو انتقال میدیم. همونطور که میبینید نوک رو به اون اندازه‌ای که دلم میخواد برش میدم. این کیک نیاز داره که مرطوب بشه. میتونیم از آب، شیر، پودر قهوه، پودر نسکافه، هر چی که دوست دارید استفاده بکنید. و شروع میکنم حالت توپ اینا رو بزدن و لایه دومم میذاریم. لایه دومم باید مرطوب کنید و دوباره شروع کنید به خامه زدن. در اینجا من هدفم اینه که خامه رو همین جوری بزنم چون شکل و شمایل جالبی داره، از مخصوصا بغل. لایه سومم اضافه میکنم و میکسش میکنم دقیقا روی سر جای خودش و این لایه رو من دوباره خامه میزنم همونطور که لایه های قبلی رو زدم. سپس اون ژله‌مون رو من از یخچال در میارم، کمی آب جوش توی ظرف میذارم و حدوداً 10 تا 20 ثانیه، نه خیلی زیاد، و یه خورده تکونش میدم و قالب رو سریع خارج میکنیم که یه خورده این قلب ها از جای خودشون حرکت کرده باشن. شروع میکنم قلب ها رو به حالت نامتعادل غیر قرینه روی کیک قرار دادن تا به شکلی که میخوام دست پیدا کنم.
همونطور که گفتم نیازی به نظم خاصی نیست. هر جا که احساس کردید شما قلبا رو به چپ و راست بالا پایین قرار بدید. ممنونم که تا انتهای ویدیو همراه من بودید. امیدوارم در ویدیوهای بعدی شما رو ببینم. خدا نگهدار. Thanks for watching. I hope to see you in the next video. Love you. Bye bye.